نباشین. زنگ زدم بگم واقعا خسته نباشید، خیلی مردید. خاک بر سر ما رافضی ها، ننگ بر ما، ننگ بر ما، ننگ بر ما، خاک جهنم تو سر ما. یه مش آدم بی غیرت، بی تعصب، احمق، اسم خودمونم گذاشتیم انسان تو ایران. فقط خسته نباشید و پاینده باشید. خدا نگهدار. تشکر میکنم از شما بیننده عزیز و بزرگوار. ما از پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث صحیح داریم که میفرمایند هیچ وقت بر علیه خودتون دعا نکنید، طلب مرگ نکنید، طلب مصیبت نکنید، بلکه باید سعی بکنیم برای خودمون و برای همکیشان و دیگرانی که هستن دور و بر ما طلب هدایت بکنیم. این سنت صحیح پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است.